قرب سلامت باشه. آقا فیلم یا پیج فالو کنی یا قولیه اصلا نده ببین ماریکا ابو باقالی بفرمایید. سالش هم بهت میگم 8 ساله. سال 4 چی میگی؟
السلام. لطفاً از تمامی اجناس دیگر برگزید. خورما زنجبیل ساده شکلات این چیه؟ این ساده سادگی داره ساده میره اینجا بهت میگه که چی؟ گفتم 2000 شخصه
دانشگاه فهیما بفرمایید. تصدیق ژل بوتاکس لیدر خانوما بفرمایید با شما aynı vaqt ay maşallah. Sezofçe